بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه، اما بعد. بینندگان عزیز و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه حقیقت جن در اختیار شما و در خدمت شما هستم. در این برنامه در مورد امکان مسلمان شدن جنیان، آیا وجود هست یا نه، وجود داره یا نداره، آیا جنیان مسلمان میشن، جنیانی که دیانتی غیر از اسلام دارند یا خیر. اون چی که مسلم، خود شیطان و اون شیطان اکبر و شیطان لعین از مستحیلاته که مسلمان بشه و به همین خاطر، به خاطر تکبر و به خاطر نافرمانی از اوامر الهی از بهشت رانده شد و هرگز مسلمان نخواهد شد، چون دشمن قسم خورده انسان هاست و در قرآن هم ذکر شده که قسم خورده که انسان ها را گمراه بکنه. پس شیطان خودش به هیچ عنوان مسلمان نخواهد شد و بر همون کفر خودش هست، چنان که خداوند خبر داده، و بر همون کفر خودش هم باقی میمونه و هرگز هم مسلمان نخواهد شد. اما شیطانهای دیگر و جنیان دیگر در مورد اسلام اونها اهل علم اختلاف کردند. عده عقیده بر این دارند که شیاطین امکان مسلمان شدنشون هست و ممکنه که مسلمان بشن و دلیل اونها هم اینه که شیطان و قرین رسول الله صلی الله علیه وسلم مسلمان شده و ایمان آورده و در روایت اومده از عبدالله بن مسعود که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند: ما منكم من احد الا وكل به قرینه من الجن و قرینه من الملائکه قالوا وإياك یا رسول الله قال وإياي ولكن الله اعانني عليه فاسلم فلا يأمرني الا بخیر. پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند که هیچ انسانی نیست مگر اینکه خداوند جنی رو موکل کرده که قرین اوست و فرشته‌ای را باز موکل کرده که قرین اوست. یعنی هر انسانی مسلمان یا هر انسانی دو قرین داره، یک قرینی از جن و یک قرینی از فرشتگان و ملائکه. اصحاب سوال کردند: و ایاک یا رسول الله قال و ایای، منم همین گونه یکی از به حساب قرین جن دارم، ولکن الله اعاننی علیه فاسلم، اما خداوند به من کمک و یاری رسوند و قرین من از جن مسلمان شده. فلا یأمرنی الا بخیر، پس هرگز مرا به جز به خیر امر نمیکنه، فقط در کارهای خیر به من امر میکنه. یعنی هرگز به امور شر و امور بد امر نمیکنه. عده عقیده دارن که این فقط خاص پیامبر صلی الله علیه و سلم بوده و هیچ انسانی نمیتونه که تأثیر بذاره بر مسلمان شدن به حساب جنیان. اما اون چی که مسلم هست و در آیات هم ذکر شده که رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که خداوند جنیان رو موکل کرد یا جنیان رو فرستادن و از رسول الله صلی الله علیه و سلم قرآن شنیدند و قرآن آموختند، اونها مسلمان شدند و اونها به سوی اقوام خودشون رفتند و برای تبلیغ دین اسلام. پس جنیان همانند ما انسان ها موجودات مکلف هستند به اینکه ایمان بیارند و
دعوت رسول الله صلی الله علیه و سلم برای انس و جن هست و اینی که ما بگیم جنیان هرگز مسلمان نخواهند شد، پس ممکنه این امر رو مورد به حساب تعارض قرار بده که بگیم خب پس اگر این گونه پس دیگه مسلمان نخواهند شد، پس چه هدفی است که پیامبر صلی الله علیه و سلم بر اونها فرستاده شده، برای اونها فرستاده شده و این امر منتفی خواهد شد. اون چی که مسلمه و در اول برنامه گفتم، شیطان بزرگ بر کفر خود باقی است و هرگز اسلام رو نخواهد پذیرفت، ولی شیاطین دیگر احتمال مسلمان شدنشون هست. مثل انسان ها ادیان مختلفی دارند، دیانت های مختلفی دارند، مسلمان هست، غیر مسلمان هست، یهودی، مسیحی، بودایی، همه و همه. انسان مسلمان هست که ممکنه دین خودش برگرده بره به ادیان دیگر هستن که یهودی، مسیحی، اینها همه ادیان خودشون رو رها میکنن و وارد اسلام میشن. پس جنیان هم همین گونه هستند و برای اینه که ما بگیم مسلمان نخواهند شد قولی است که ضعیف است و مسلمان شدن اونها احتمال زیاد هست که به اسلام وارد بشن و چنان که در سوره الرحمن هم خداوند ذکر کرده که وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم قرآن بر اونها میخوندن، وقتی که میرسن فبأی آلاء ربکما تکذبان، اونها جواب میدادن که ما به هیچ کدام از نعمت‌های توی پروردگار کفر نمی‌ورزیم و تکذیب نمی‌کنیم. و پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که پاسخ جنیان از شما بهتر بود، چون هر جا وقتی من به این آیه میرسیدم جواب میدادن و میگفتن به هیچ کدام از نعمت‌های توی پروردگار تکذیب نمی‌کنیم، ولی شماها ساکت نشستید و هیچی نمیگید. پس جنیان افرادی مکلف هستند، درک دارن، شعور دارن، عقل دارن و اگر تبلیغ درستی بشه برای اونها و اونها را راهنمایی انسان بکنه، بسیار از اونها ممکنه مسلمان بشن و از دیانت‌های دیگر دست بکشن. اما در مورد مسئله بعد، تسخیر جن، که خداوند جن رو مسخر کرد برای حضرت سلیمان و این یکی از نعمت‌های بزرگی است که خداوند منت گذاشته بر حضرت سلیمان و اون هم تسخیر جن و در اختیار قرار دادن جن که تحت فرمان حضرت سلیمان باشن. خداوند در قرآن کریم در آیات متعدد از سوره انبیا و همچنین سوره صاد به این موضوع اشاره فرمودند. خداوند در سوره انبیا آیه 82 فرمودند که و من الشیاطین من یغوصون له و یعملون عملا دون ذلك و كنا لهم حافظین. و از جمله شیاطین عده‌ای بودند که غوص میکردند، یعنی غواص بودند، برای حضرت سلیمان غوص میکردند و غواصی میکردند و یعملون عملا دون ذلك و اعمال دیگری هم انجام میدادند و کنا لهم حافظین و ما حافظ و نگهبان اونها بودیم. پس در زمان حضرت سلیمان شیاطین به حساب خیلی پیشرفته بودند و انسان ها ممکنه اون موقع معنی غوص و این اعمال رو نمیدونستند، ولی شیاطین پیشرفته بودند و علم اینو داشتند و این توانایی و قدرت رو داشتند که غواصی کنند و در اعماق دریاها برند. در جای دیگری در سوره صاد خداوند می‌فرماید و الشیاطین کل بناء و غواص. از جمله شیاطین
کل بناء و غواص، که هم بنا بودند و هم غواص بودند. بنا یعنی این که معماری میکردند، ساختمان سازی میکردند، و غواص و عده‌ای غواصی میکردند. پس عده‌ای از شیاطین در زمان حضرت سلیمان اشتغال داشتند به ساختمان سازی و بگیم برج سازی و ساختمان های بسیار عجیب و غریب که قرآن در این مورد اشاراتی فرمودند. از جمله چیزهایی که بناهای جن می ساختن برای حضرت سلیمان، مساجد و مجسمه های بسیار بزرگ و ظرف های بسیار عظیم و حوض های بسیار بسیار بزرگ و ظرف های بسیار بزرگ که ثابت بودند و اعمال دیگری که خیلی ممکن اعمال سخت و اعمال شاقی بوده که هرگز ممکنه هیچ بشری قادر به انجام اون نباشه. و عده‌ای بودن که از جنیان که فقط شغلشون غواصی بوده در دریاها و مسئول بیرون آوردن اون جواهرات و اشیای بسیار نفیس بودن که فقط در دریاها پیدا میشه. در جای دیگری از سوره صاد باز خداوند میفرماند و آخرین مقرنین فی الاصفاد، و آخرین مقرنین فی الاصفاد. عده‌ای از جنیان بودند که شاید نافرمان بودند و اطاعت امر حضرت سلیمان نمی کردند. حضرت سلیمان اونها را به زنجیر کشیده بود و این برای جنیانی بود که نافرمانی می کردند و عصیان می کردند و اعمالی که به اونها واگذار می شده درست انجام نمی دادند. و آخرین مقرنین فی الاصفاد. مقرنین یعنی بسته شده به هم، یعنی طوری بسته می شد مثلا پا با دست، طوری که دیگه حرکتشون خیلی مشکل باشه و نتونن فرار کنن. در سوره سبع باز خداوند اشاره می‌فرمایند در مورد تسخیر جن و من الجن من یعمل بین یدیه باذن ربه. و از جمله جنیان افرادی بودند که کار میکردن برای حضرت سلیمان به اذن ربه، به امر پروردگار، و اینها مشغول به ساختن ساختمان ها بودند. و در دنباله آیات سبع خداوند میفرماید و من یزغ منهم عن امرنا نذقه من عذاب السعیر. و من یزغ منهم عن امرنا، یعنی اگر جنیان، اینهایی که خداوند به آنها امر کرده که زیر فرمان حضرت سلیمان باشند، اگر اینها از امر الهی که خداوند به آنها امر کرده که اطاعت حضرت سلیمان بکنند و از اطاعت و فرمانبری خارج بشند، نذقه من عذاب السعیر، اونها آتش زده خواهند شد. حالا در آیات دیگر در سوره سبع آیه 5 یا آیه 13 خداوند میفرمایند که یعملون له ما یشاء من محاریب و تماثیل و جفان کالجواب و قدور الراسیات. این عده از جنیان مأمور این بودند که یعملون له ما یشاء، هر چی دلش میخواست براش انجام میدادند. حالا از جمله چیزهایی که اینها مأمور ساخت اون بودند، محاریب یعنی مسجدها، محل عبادتگاه، مساجد.
تماثیل یعنی مجسمه ها و این مجسمه ها همه از مس ساخته می شد و عده می گفتن که از خاک و از شیشه می ساختند. و جفان کالجواب، و جفان کالجواب یعنی ظرف های بزرگ. کالجواب، جواب یعنی حوضهای بسیار عظیم، یعنی و جفان کالجواب یعنی ظرفهای بزرگی که همانند حوضهای بسیار بزرگ بود. و قدور الراسیات، و قدور الراسیات یعنی ظرفهای بسیار عظیمی که ثابت بودند، یه از بس بزرگ بود دیگه کسی نمیتونه رو یعنی حرکت بده بلکه ثابت بوده. اعملوا آل داود شکرا و قلیل من عبادی الشکور. اعملوا آل داود یعنی پروردگار میفرماند که ای آل داوود شکرگزار این همه نعمتهای عظیم الهی باشید که خداوند بر شما منت گذاشته و به شما عطا کرده و اون جاه و منزلت و مکانت عظیمی که خداوند به شما داده. و قلیل من عبادی الشکور. عده بسیار کمی هستند که شکرگزار نعمتهای الهی هستند. یعنی امروزه ما نگاه کنید که چقدر خداوند به ما این همه نعمت داده ولی شکرگزار این همه نعمت نیستیم، بلکه همیشه داد و فریادمون بالاست که این گونه هست اون گونه هست و چرا این کمه، چرا اون کمه، چرا اینطوری شده. ولی هرگز اون همه نعمتی که خداوند به ما داده هرگز حاضر به سپاس و شکرگزاری نیستیم که شکر خدا بکنیم که خدایا شکرت که به ما سلامتی دادی، شکر ای خدا که به ما فرزند عطا کردی، شکرت ای خدا که به ما امنیت عطا کردی. اینها هرگز چیزهاییه که ما در فکر اون هم ممکنه نباشیم و هرگز شکرگزار این همه نعمت هم نیستیم. فقط کمبودها رو میبینیم. اون نعمت هایی که ما درش معتبر هستیم هرگز نمیبینیم. حالا اگر وقتی بیاد یک از این نعمت ها از ما گرفته بشه اون موقع ممکنه قدر این نعمت رو بدونیم. انشالله در برنامه آینده باز در این مورد صحبت خواهیم کرد و بیشتر توضیح خواهیم داد. امید است این درس تا اینجا مورد توجه و استفاده شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همیشه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.